هستید. آیتم و غذایی که امروز براتون در نظر گرفتم پاستای پستو هستش. مواد اولیه رو خدمتتون عرض میکنم. برای درست کردن سس ما به 145 گرم ریحان تازه، 30 گرم پنیر پارمسان، 15 گرم مغز گردو، آب لیمو تازه، 3 تا 4 حب سیر و پاستای فتوچینی خامش 125 گرم ولی پخته شده 150 گرم و روغن زیتون به میزان 125 گرم. نیاز داریم. ادویجاتمون یه بار دیگه بگیم. فلفل سیاه بود و نمک. همین. بله. بسیار. برای درست کردن سس ابتدا میایم ریحون ها رو همراه با پنیر پارمسان. ریحون دو رنگش باشه؟ ریحون ترجیحاً تک رنگ باشه بهتره، ولی اگه دو رنگ باشه زیاد ایرادی نداره. خانوما معمولا طرفدار رنگ بندی ان دیگه. حالا الان امروز تاکیدمون روی رنگ سبزشه. خب پنیر پارمسان، مغز گردو، چند حب سیر. الان داریم سسش رو درست میکنیم. بله، دیگه سس پستو. بسیار هم سس خوشمزه‌ایه. حتما امروز سعی بکنین یاد بگیرین. بله. این یک طعم خیلی جذاب از پاستاست که مطمئنم همه اعضای خانواده دوست دارن. سس پستو یه نوع سس درسینگ هست. درسینگ به معنای اینه که وقتی به روی ماده غذایی من ترکیب میشه زیاد پوشیده نمیشه ماده غذایی من. ما برای این سس یه امولسیون یک دست احتیاج داریم. امولسیون به چی میگیم؟ به دو ماده منسجم کننده در واقع. درسته؟ انسجام با هم دیگه پیر نمیشن، یعنی جفت سازی با هم دیگه زوج نمیشن. برای همین ما از یه طرف روغن زیتون رو داریم و از یک طرف آب لیمو و آب که از ریحان مانده. برای همین روغن زیتون رو کم کم اضافه میکنیم. روغن زیتون رو در چند مرحله اضافه میکنیم که به اون بافت یک دستی برسیم. بله. و چند بار کنارهای ظرفمون رو میگیریم که کامل یک دست بشه. حسابی باید مخلوط بشه دیگه. اینو باید حسابی خورده هم بده. سسمون بعد از این که یک دست شد، سسمون بعد مزهش یه مقداری بالا باشه، یعنی یک مقدار شور و یک مقدار تند که وقتی با ماده غذایی من مخلوط میشه مزهش بیاد پایین و یک دست بشه. تست می‌کنیم. یک مقداری فلفل و نمکش رو افزایش میدم. منظورتون از این که بیاد پایین یعنی مخلوط بشه با پاستا؟ بله، با پاستا وقتی مخلوط میشه مزهش کاهش پیدا میکنه و مزه ها یک دست میشه، زیاد بالا نمیره. درست. سسمون رو آماده میکنیم. بله. خوبه؟ بله. پاستا در اصل باید پختش 80% باشه یا آلدنته. آلدنته به معنای زیر دندان آمدن هستش، ولی به خاطر اینکه سس پستوی ما
اکسید میشه به خاطر برگ ریحان و باعث میشه که تیره بشه. ما مدت زمان زیادی هم نمیتونیم ازش نگهداری کنیم، به مدت 1-2 روز داخل یخچال. بله. برای همین حرارت زیادی نمیتونیم بدیم. پخت پاستا رو ما به 100% میرسونیم. حالا چون وقت برنامه کم بود، من پاستا از قبل پختش رو انجام دادم. یعنی مغز نداشته باشه، کامل پخته بله، باشه. کامل پخته شده باشه. من یک مقدار گرم میکنم. برای پخت پاستا چجوری پختش رو انجام میدیم؟ نه احتیاج داره به روغن و نه احتیاجی داره به نمک. نمک رو برای چه اضافه میکنیم؟ روغن رو برای این اضافه میکنیم که به هم نچسبه و این باعث که نچسبه باعث میشه سس ما خوب به خورد پاستای ما نره و پس روغن اضافه نمی‌کنیم. نه، روغن برای پختش اضافه نمی‌کنیم. نمک هم به خاطر این اضافه می‌کنیم که آب ما زودتر به جوش بیاد. ولی آب به چه دمای حالا جوش میاد؟ 100 درجه در سطح دریاهای آزاد. برای اینکه اگه در ارتفاع بالاتر هستین یا عجله دارین میتونید نمک اضافه کنید، ولی اگه در سطح دریاهای آزاد هستین و عجله ندارین نمک هم میتونید اضافه نکنید، چون نمک به خاطر این نیست که ما بخوایم ازش طعم بگیریم، به خاطر این هستش که اون پختش زودتر انجام بشه. تو تهران شما ارتفاعمون از سطح دریای آزاد بله، نمک رو اضافه شما نمک میتونیم رو بکنیم. اضافه کنید. بله. خب پاستای پستو در اصل غذای پریمی هستش، یعنی غذای اول سرو میشه در فرهنگ ایتالیایی. غذای اصلی هست. غذای اول هستش. بله. معمولا پروتئینی نداره و با کربوهیدرات و سبزیجات سرو میشه. غذاهای سکندی غذایی هستش که پروتئین داخلش داره و غذای اصلی سرو میشه در فرهنگ ایتالیا. یعنی توی مرتبه دوم. بله. خب و پریمی یعنی غذای سبکتر هست و بعد اول میل میکنم. منظورتون پیش غذاست دیگه. نه، پیش غذا باز فرق میکنه. پیش این غذا متفاوته. میشه غذای اول و میشه سکندی پیش غذا. غذای اول که میشه پریمی، سکندی که میشه اصلی. غذای اصلی که غذا میخورن داخلش پروتئین هستش. خب ما میایم سس پستو دیگه یک مقداری که پاستام گرم شد میایم بهش سس پستو رو اضافه میکنیم که حرارت هم نبینه، چون حرارت ببینه اکسید میشه و رنگش تیره تر میشه. کمتر از 1 دقیقه زمان داریم. بله. بعد از اینکه به خوبی مخلوط شد، دوستان داخل منزل میتونن با هر گونه، اگه دوست دارن به عنوان غذای اصلی میل بفرمایند، بله. میتونن هر گونه پروتئینی بهش اضافه کنن که معمولا با مرغ گریل شده سرو میشه. دیگه بسته به سلیقه خودشون. بله. من سپس میام داخل ظرفم میریزم و برای سروش از پنیر پارمسان بله و مغز گردو استفاده میکنم. یه نکته دوستان بهتره که قبل از اضافه کرد مغز که میخوان اضافه کنن یک حرارتی بدن که باعث ایجاد شدن واکنش مایلارد باشه. واکنش مایلارد واکنشی که بین قند و پروتئین در دمای 141 درجه به بالا ایجاد میشه و باعث میشه نوت‌های بویایی جذابتری اضافه بشه. بله. من میام یک مقداری پنیر پارمسان. آقای دکتر چه دقیق دارن گوش میکنن و اشاره میکنم که خیلی دارن ازتون یاد میگیرن. مغزهای گردو رو میام یک مقداری خورد میکنم و بهش اضافه میکنم برای احساس دهانی بهتر. ریحان ها رو میام به روش شیفونیت برش میزنم. شیفونیت چه برشی هست؟ برشی هست که چند برگ ریحان رو هم یا هر سبزیجات رو هم میذاریم، رول میکنیم و برش میزنیم. بسیار زمانمون تقریبا تموم این شده. رو هم بهش اضافه میکنیم. بله. و غذای ما آماده سرو میشه و میتونن از هر گونه سبزیجات ریز یا مثل میکروگرین هم استفاده کرد. سبزیجات کوچیک هستن. بله. بسیار متشکرم از شما. فقط یه نکته که خیلی مهم بود و گفتین این بود که زمانی که می‌خوایم پاستا رو بپزیم توش روغن نریزیم. آره. که این سس پستو رو وقتی اضافه کردیم حسابی به خوردش بره. اینو حتما دقت داشته باشید. دیگه نکته کوزه‌گری نمونده؟ نه. دست شما در